سلام آقا، بنده موشکاف چند شب پیش گفتم ولی فقی نگو، پاندول بگو. اما امشب میخوام عرضمو تصحیح کنم. پاندول چیه بابا؟ این مفنگی الا کلنگه، یه روز بالاست یه روز پایینه، یه روز کجه یه روز راسته. این بار وحوش مجلس رو جمع کرده دور عباش تا اول کار یه عربده دلواپس پسند براشون بیاد. اینایی که برای تئوریزه کردن سازش و تسلیم و اطاعت در مقابل زورگویان، برای اینکه اون رو تئوریزه کنن، نظام رو متهم میکنن به جنگ طلبی یا به تئوریزه کردن جنگ، اینها دارن خیانت میکنن، دروغ میگن. علاج مشکلات کشور، چه مشکلات اقتصادی چه مشکلات سیاسی، را بیرون از این مرزها نمیشود پیدا کرد. خب این تیکه رو واسه دلواپسا گفتی، حالا الا کلنگ بده پایین، نوبت جماعت جامعه اهلیه. کار بکنن، هر کس هر تلاشی بلده انجام بده. ما هم موافقیم، بارها هم گفتیم از همه کسایی که در بخش‌های مختلف خارجی داخلی ابتکار دارند و حرکت دارند و تحرک دارند ما دفاع میکنیم، دفاع صمیمانه و واقعی، نه دفاع سوری. چی شد؟ دفاعت صمیمانه است؟ سوری هم نیست؟ یعنی منظورت اینه که زهر رو میخوای تا ته بری؟ حواست باشه علی گدا، این حرفات ثبت میشه ها. هر کلمه ای که از ما صادر میشود ثبت میشود، ضبط میشود. هر حرکت ما، هر اقدام ما، بلکه هر اندیشه ما و فکر ما. آره دیگه، پس چی؟ حسابی زیر نظر موشکافی، حواست به خودت باشه. بالاخره نگفتی علاج مشکلاتت چیه؟ اون چیزی که علاج مشکلات کشور است در درون کشور است، در درون وجود من و شماست. گرفتم در درون وجود تو علل حساب یه چیز بیشتر نیست، اونم آثار همون زهریه که انداختی بالا. گیر افتادی عظما، گیر افتادی. به جای این الا کلنگ بازی ها یه تصویر اجمالی از وضعیتت ارائه بده ببینیم کجای کاری. همون چهره زیبا و جذاب و تراوت بخش تبدیل میشه به خاشاکی که بادها اون رو از این طرف به اون طرف میبرن. ما هم همینجوری. این نمایش عینی عمر ماست. بعد سرازیر میشیم به سمت کهنسالی و گفت دیر بماندم در این سرای کهن من، تا کهنم کرد صحبت دی و بهمن. کهنه میشیم، فرسوده میشیم، فرسوده میشیم، فرسوده میشیم. آقا من دیگه چی بگم؟ خودش به زبون خودش داره میگه خاشاکی شده که یه بار باد جام زهر میبردش، یه بار باد دلواپسا. کهنگی و فرسودگی ولی فقی هم که ژنتیکیه. اینجاست که باید گفت خلاص، یعنی رپتی پتو. هر کی گفت پنیر، سید علی تو یکی سرتو بذار یه گوشه بمیر.